تا کی میخوای از بیفور و افتر توی رایتینگ و اسپیکینگت استفاده کنی؟ خودت هم میدونی اگه میخوای نمره رایتینگ و اسپیکینگ توی IELTS ارتقا پیدا بکنه باید کلی لغت یاد بگیری و این لغت های ساده مثل before, after, important اینا اصلا لغت های نمره بیاری برات نیستن. پس این کتاب vocabulary for IELTS رو با دقت بخون. تک تک تمریناتش پر لغت های بسیار مفیدی هست که میتونه کمک بکنه راحت نمرت رو توی بحث lexical variety یا تنوع لغت برای امتحان IELTS ارتقا بدی. امروز میخوایم تمرین شماره 1-4 رو با هم دیگه حل کنیم و معادل های خیلی خوبی برای کلمه before و after یاد بگیریم. همونطوری هم که میدونی همینجوری من دارم تمرین رو حل میکنم، وسطاش کلی نکته میگم، کلی مترادف برای لغت هایی که توی تمرین اومده برات میگم. پس حتما تا آخر ویدیو با من همراه باش. سلام دوستان، نادیه هستم. به کانال خودتون خوش اومدید. این کانال کلا در مورد زبان انگلیسی و آماده شدن برای امتحان IELTS. پس اگر این موضوعی هست که دوست داری حتما سابسکرایب کن، اون زنگوله رو هم بزن که هر وقت ویدیو جدید اومد بتونید راحت ازش استفاده کنید. خب تمرین شماره 1-4 میاد یک سری معادل رو به شکل بولد یا برجسته اینجا برات نوشته کشیده و ازت میخواد که تشخیص بدی کدومشون به معنی before هست، کدومش به معنی after. و تمرینی هست که یاد بگیری خودت هم بعدش توی اسپیکینگ و رایتینگ از اینها استفاده بکنی. مورد 1 20 people were injured in the accident. injure به معنی بذارید من پاک کنم اینجا کم دستمون باز بشه. injure به معنی آسیب رسوندن هست، پس بهشون آسیب رسیده، درسته؟ معادلش harmed هست که یکی از معادلای خیلی خوبشه که میتونین استفاده بکنید و یکی دیگه که خیلی متداوله wounded هست. wound به معنی زخمه. خب حالا میخوایم بگیم زخمی شدن، بهشون آسیب رسید، یه دونه ایدی آخرش اضافه میکنید wounded. اوکی؟ in the accident پس یک تصادفی بوده. اگه دوتا ماشین با هم دیگه برخورد بکنن اصطلاحاً میگن collide. اوکی؟ این برخوردشون میشه collide. collide جز کلمه های کتاب 504 دیگه الان اینجا یادش گرفتین. حرف اضافه collide with هست. خب و اگر وقت خواستین معادلش رو بدونید که توی زبان عامیانه حتی سلنگ یا حتی همون زبان رایج زبان انگلیسی استفاده میشه crash هست. مثلا I was in a car crash. پس crash یعنی برخورد کردن و crash against something, against. Okay? یا I crashed into or in something, right? اینجا براتون می نویسم car crash. car crash هم میشه تصادف که خیلی مصطلحه، به جای accident توی everyday language ازش استفاده میشه. مثلا I was in a car crash. Okay? And the tower میشه برج was subsequently demolished. Subsequently یعنی در نتیجه، یعنی پیامدش این بود، بعدش این اتفاق افتاد. Afterwards پس اینجا subsequently یعنی در پی آن، معنی اصلیش اینه در پی آن. Subsequently demolished. demolish یعنی از بین رفت. خب پس demolish رو من اینجا رو خلوت بکنم. demolish هم یعنی از بین رفت. eliminate این هم جز کلمه های 504 که باید حتما بلد بشین و این یعنی از بین رفت، از میان رفت. demolished با خاک یکسان شد. eliminate هم همینطوره. اوکی؟ خب to prevent که جلوگیری بکنه، پیشگیری کنه. to prevent it from happening again. پس اینجا به خاطر تصادفی که اتفاق افتاد عذرخواهی میکنم، به خاطر یک اکسیدنت، به خاطر یک حالا این اکسیدنت منظور تصادف ماشینی نیست، من چون داشتم کار کرش رو توضیح میدادم ذهنم رفت اون طرف. به خاطر این اتفاقی که افتاد، حالا اگر بحث ما اتفاق باشه یه دونه ایونت هم میتونیم بذاریم. ایونت بار معنایش مثبت و یا خنثی هست. خودمونم تو فارسی ایونت استفاده میکنیم، رویداد. حالا اینجا میخوایم بگیم به خاطر این رویداد بعدی که افتاد، این حادثه‌ای که اتفاق افتاد، این برج رو در نتیجه این برج رو اومدن از بینش بردن
تا این رویداد، این اتفاق دوباره نیفته. خب بریم سراغ شماره 2. prior to با حرف اضافه to میاد. قبل از before. prior to پیش از این که. پس prior خب قاعدتا میدونید کلمه‌ای که یعنی اسمی که ازش ساخته میشه priority هست، یعنی اولویت. right؟ اولویت بندی. prior to پیش از این که، قبل از این که. the introduction of the steam engine, most people in the UK worked from home. قبل از اینکه steam engine یا در واقع موتور بخار، steam یعنی بخار دیگه، قبل از اینکه این موتور بخار در واقع معرفی بشه، عنوان بشه، به جای introduction من با یه رنگ صورتی اینجا می نویسم proposal. before the proposal، قبل از پیشنهاد، قبل از عنوان شدنه، قبل از معرفی در واقع موتور بخار، بیشتر مردم از خونه کار میکردن. worked from home. right؟ from home. 3 years previously. خب previous رو حتما میدونستین. previous یعنی از قبل. right؟ so 3 years previously اینجا به صورت قید اومده چون پسوند ly داره. the government had introduced a new law. law براش بنویسین regulation. law براش بنویسین regulation. allowing them یا allowing women. پس allowing هم براش بذارین permit، اجازه دادن women to vote for. vote for someone یعنی رای دادن به نفع کسی. حالا اگر میخوای بگی علیه کسی رای داد میشه vote against. okay؟ vote against یا vote for. the first time اولین بار، پس چی میشه؟ the first time. خب بریم سراغ جمله بعدی. There was a great deal of. به جای اینکه هی بگی a lot of که اصلا برات نمره نمیاره، بذار a great deal of. بذار plenty of. right؟ plenty of که تو این کتاب خیلی تکرار شده. There was a great deal of excitement in the days. excitement هیجان. اوکی؟ حالا commotion هم یاد بگیر. commotion یعنی هرج و مرج، شلوغی. There was a great deal of excitement in the days preceding the election. در آن روزها چی میشه؟ in the days. in the days. خب از the استفاده میکنیم. in the days preceding یعنی قبل. اون روزهایی که قبل از election انتخابات بودن. هیجان خیلی زیادی اون چند روز قبل از انتخابات وجود داشت. خب this is the 3rd year in succession that a female has been chosen to manage اداره کردن the club. پس این سومین سال متوالیه که یک خانم به عنوان مدیر این کلاب انتخاب شده. chosen. she has been chosen. این در واقع passive فرمه ولی یعنی انتخاب شده. right? selected. پس اینجا in succession یعنی پشت سر هم میشه بعد. پس به معنی after هست. یادتون باشه بار معنی اینا با هم فرق میکنه. مثلا وقتی شما میخوای بگی اولویت بندی میخوام بکنم یک جریانی رو، خب قاعدتا شما از priority یا prioritizing استفاده میکنی. پس اگه میخوای بگی چند سال متوالی میگی in succession، پشت سر هم. وقتی که میخوای بگی پیامدش این بود یا مثلا میخوای بگی در پی این فلان اتفاق افتاد میگی subsequently. بار معنای اینها با هم فرق میکنه. پس درسته اینها به معنی before و after هستن ولی جایگاه استفادهشون یکم با هم فرق داره. برای همین بهتون کانتکست داده، بافت داده که توی این جمله ها معنیش رو کامل درک بکنی. جای هم نمیشه استفادهشون کرد. مثلا اینجا استانبول مثلا اینجا Istanbul was formerly known as
Constantinople. Okay? Istanbul was formerly known as Constantinople. Okay? Constantinople was known. Istanbul was formerly known as Constantinople. Constantinople. Okay? خب formerly یعنی پیشتر، قبلا، قدیم ها. In the past. Okay? So in the past. سابقاً. Okay? از formerly استفاده میکنیم. I had to pay $2,000 for rent in advance. rent میشه اجاره. In advance یعنی از پیش. دقت بکنید in advance جز اون اصطلاحای خیلی پرکاربرده. توی everyday language هم استفاده میشه. مثلا آخر یک نامه اگه داری general مینویسی، یعنی امتحان جنرال IELTS رو میخوای بری، آخرش ممکنه بنویسی thank you in advance، یعنی با تشکر. thank you in advance. قبل از اینکه این کار رو، این فیور رو برای من انجام بدی، من ازت تشکر میکنم. پس in advance میشه از قبل، before. خب جلوتر. خب شماره 8. The newspapers warned that a stock market crash was imminent. Okay? The newspapers warned. هشدار دادن. خب alarm هم داریم، هم معنیش میشه، ولی جای اون نمیتونین استفاده کنین. warn یعنی هشدار دادن. That a stock market، بازار سهام، بازار بورس، stock market will crash. crash به معنی برخورد بود. بالا راجب کار crash صحبت کردیم دیگه. crash پس سقوط میکنه. was imminent، حتما اتفاق میفته، حتما به زودی اتفاق میفته. imminent معادلش imperative. اوکی؟ خب این هم معادل های before و after. بریم سراغ تمرین 2-1 که میخواد در مورد history صحبت بکنه. قبل از اینکه متن رو بخونیم، این باکس کوچولوی وکب رو یک مرور بکنیم. نوشته BC is used in Christian calendar. درسته؟ پس این توی در واقع سررسید یا تقویم های مسیحی داریم که BC استفاده میکنیم، میشه قبل از میلاد. بعد AD میشه بعد از میلاد. Time after Christ was born. Christ هم که میشه عیسی مسیح. مورد بعدی استفاده از اس آخر یک مثلا سال خاصه. اگر این اس کوچولو دیدین به معنی decade هست. decade میشه چی؟ دهه. پس این میشه دهه 60 میلادی. اوکی؟ و یادتون باشه این کتابتونم براتون گفته آپوستراف اس نیست، فقط اس خالی به اون سال میچسبه و ما راجع به دهه صحبت میکنیم. خب توی ویدیوی بعد من این قسمت درس رو براتون کامل توضیح میدم.